اصالتا شمالیه، پس مطمئن باش واسه این غذا سر و دست میشکنن. با اکوکوک و آموزش فوتوفن این خوشمزه بی‌نظیر همراه بشید. داخل یه قابلمه کمی روغن بریزید، 1 عدد پیاز رنده شده، 2 حبه سیر خرد شده و 1 قاشق چایخوری زردچوبه اضافه کنید و تفت بدید. 100 گرم گردوی آسیاب شده بریزید و هم بزنید. یک الی 2 قاشق غذاخوری رب انار اضافه و ترکیب کنید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. یه قاشق چایخوری سبزی معطر، من از نعنا خشک و طرخون استفاده کردم، اضافه و مخلوط کنید. نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه و 2 قاشق غذاخوری آب انار بریزید و تفت بدید. نصف لیوان آب بریزید، بیشتر نریزید. یک قاشق غذاخوری رب گوجه و 1 عدد گوجه رنده شده اضافه و 1 دست کنید. در قابلمه رو بذارید و نیم ساعت روی حرارت باشه تا غلیظ شه. داخل یه ظرف 300 گرم گوشت چرخ کرده، 1 عدد پیاز رنده و آبگیری شده، 1 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری فلفل سیاه بریزید و مخلوط کنید. با دست حسابی ورز بدید. هر مدلی که دوست داشتید شکل بدید و بذارید کنار. داخل تاب روغن بریزید، کوفته ها رو داخلش بچینید و 2 طرفش رو سرخ کنید. بعد داخل سس بذاریدشون. روش 2 عدد گوجه خرد و سرخ شده بذارید. با در باز نیم ساعت روی حرارت ملایم بذارید. حتما این کوفته‌های ترش گیلانی رو درست کنید و در کنار خانواده نوش جان کنید. به قدری خوشمزه و لذیذه که هر کی یه بار ازش چشیده طرفدارش شده. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.